بیدم، کون سا قاعدہ ہے یہ؟ با زیر بی، بیدم بی، ہا میم زیر ہم، بیدم بہم. خا زبر خا، با یا زیر بی، خبی، را میم دو پیش رم، خبیرم. با زیر بی، میم الف زبر ما، بما. تا عین زبر تا، میم زبر ما، تعما. لام و پیش لو، تعملو. نون زبر نا، خبیرم بما تعملون. سین زبر سا، میم یا زیر می، سمی. عین میم دو پیش عم، سمیعم. با زبر با، کون سا قاعدہ ہے؟ آپ کو بولنا ہے، جواب دینا ہے خود سے، ٹھیک ہے. سمیعم. با صوت یا زیر سوی، بسوی. را دو پیش رن، بصیرن. کاف لام زبر کل، لام الف زبر لا، کل.